شعر بعدی بلور رویا هستش. ما تکیه داده نرم به بازوی یکدیگر، در روحمان تراوت مهتاب عشق بود. سرهایمان چو شاخه سنگین ز بار و برگ، خاموش بر آستانه محراب عشق بود. من همچو موج ابر سپیدی کنار تو، بر گیسویم نشسته گل مریم سپید. هر لحظه می چکید ز مژگان نازکم، بر برگ دستهای تو آن شبنم سپید. گویی فرشتگان خدا در کنار ما با دستهای کوچکشان چنگ می زدند. در عصر عود و ناله اسپند و ابر دود، محراب را ز پاکی خود رنگ می زدند. پیشانی بلند تو در نور شمعها آرام و رام بود چو دریای روشنی. با ساقهای نقره نشانش نشسته بود، در زیر پلکهای تو رویای روشنی. من تشنه صدای تو بودم که می سرود، در گوشم آن کلام خوش دلنواز را. چون کودکان که رفته ز خود گوش می کنند افسانه های کهنه لبریز راز را. آنکه در آسمان نگاهت گشوده گشت، بال بلور قوس و قزح‌های رنگ رنگ، در سینه قلب روشن محراب می تپید. من شعله‌ور در آتش لحظه درنگ، گفتم خموش آری و همچون نسیم صبح لرزان و بیقرار وزیدم به سوی تو. اما تو هیچ بودی و دیدم هنوز هم در سینه هیچ نیست به جز آرزوی تو. این شعر از کتاب عصیان بود. نام دیگر شعر بعدی از کتاب عصیان بعدها هستش. مرگ من روزی فرا خواهد رسید، در بهاری روشن از امواج نور، در زمستانی غبارآلود و دور، یا خزانی خالی از فریاد و شور. مرگ من روزی فرا خواهد رسید، روزی از این تلخ و شیرین روزها، روز پوچی همچو روزان دگر، سایه‌ای ز امروزها دیروزها. دیدگانم همچو دالان‌های تار، گونه‌هایم همچو مرمرهای سرد، ناگهان خوابی مرا خواهد ربود، من تهی خواهم شد از فریاد درد. می‌خزند آرام روی دفترم، دستهایم فارغ از افسون شعر. یاد می‌آرم که در دستان من روزگاری شعله می‌زد خون شعر.